سلام بچه‌ها، روزتون بخیر. بچه‌ها یادتونه قدیما از این روسریای بزرگ 140 150 سانتی خیلی مد بود؟ مثلا من خودم 3-4 تا از این روسریا دارم. اما امروز میخوام بهتون بگم که با این روسریای قدیمیتون چجوری میتونید یه شومیز به این خوشگلی درست بکنید که توی خونه استفاده کنید، تو مهمونی استفاده بکنید و خیلی هم راحته. اولین کاری که میکنید اینه که روسریتون بچه‌ها باید حتما قوارش خیلی بزرگ باشه ها، چون قراره یه آستین بلند به ما بده. روسریم رو 4 لا میکنم از وسط و نقطه وسط روسری رو مشخص میکنم. اگه روسریتون هم مثل روسری من طوری باشه طرحش که از وسط طرحش شروع بشه که خیلی کارتون خوشگل تر میشه. نقطه وسط کل روسری رو مشخص میکنید و یه سنجاق میزنید که جابجا نشه. ببینید این سمت 4 لای باز و این سمت هم 4 لای بسته. از نقطه وسط به اندازه 10 سانت برای بازی یقم میام به سمت راست و 2 سانت هم برای پایین اومدن یقه پشت میرم و هلال یقه رو رسم میکنم. میدونید که ما در چنین مواقعی اول هلال یقه پشت رو برش میزنیم، بعد میریم هلال یقه جلو رو بازتر میکنیم. ببینید به این حالت 2 تا گوشه سرشون رو دوباره میذارم روی هم دیگه و میرم که هلال یقه جلو رو گشادترش بکنم، چون قراره که از سرم داخل بره و نمیخوام که دیگه مجبور بشم پشتش رو حالا دگمه بندینک بدم یا از جلو بازش کنم. پس یه مقدار مجبورم حلقه گردن جلو رو بازتر کنم. به این حالت ببینید به اندازه 2 تا 3 سانت تو حلقه گردن جلو اضافه تر از حلقه پشت پایین برید و گردش بکنید. فکر میکنم کافیه و به راحتی از سرتون داخل میشه. در چنین مواقعی اگر باز احساس کردید که از گردنتون داخل نمیشه، میتونید یه مقدار دیگه کل یقه رو گشادتر بکنید که راحت از گردنتون برتون. با متر ایستاده، حتما باید مترتون رو ایستاده بذارید. دور تا دور یقه رو اندازه گرفتم. برای من 27 سانت. این 27 سانت بچه‌ها نصف یقه بود. دیدین یقه دولا بود. پارچه‌ای که برای یقه میخوام استفاده کنم رو از اوریب تا میکنم. بچه‌ها این اوریب معجزه میکنه. من دور تا دور یقم 27 بود، پس 2 برابرش میشه 54 سانت. 54 سانت رو در عرض 12 سانت برش میزنم. یک سمتش دلای بسته است، سمت دیگرش دلای بازه. آستینی که روی اوریب بریده بشه، یقه‌ای که روی اوریب بریده بشه، همه قسمت‌هایی که روی اوریب بچه‌ها بریده میشه، مثل یقه، مثل موج، مثل آستین، خیلی زیباتر و نشسته قشنگتره. فقط عیبی که داره اینه که وقتی رو اوریب برش میزنین یه مقدار پرت پارچتون بیشتر میشه. در غیر این صورت اوریب فوق‌العاده کارتون رو زیبا میکنه. خب بچه من یقم رو 54 سانت در دلای بسته 12 سانت برش زدم، یعنی در از 54 در 24. میرم اول درزش رو میدوزم. درز رو اول سردوز میکنم و یه دوخت میزنم که قسمت بازه درز یقم کاملا بسته بشه و این درز رو حتما بچه باید بندازیم پشت گردن. دور تا دور یقم رو سردوز میزنم و میارم که به یقه لباسم وصلش بکنم. یقه کارم رو پیدا میکنم. اون قسمت وسط پشت رو با این قسمتی که درز خورده مماس کنید و سوزن بزنید. حالا دور تا دور یقه رو به راحتی میتونید دوخت بزنید. چون الان یقه بچه‌ها از روی اوریب در اومده، ناخودآگاه توی اوریب به خاطر کشسانی بیشتر پارچه خودش رو ول میکنه و خیلی قشنگتر میشینه روی گردن. اگر هم یقه رو شما روی راستا یا غیر راستا برش میزدید خیلی خشک و ایستاده میموند، ولی وقتی از روی اوریب برش میزنین قشنگ میشینه روی بدن و اگر بخواید برگرده به سمت پایینم خیلی خوشگل‌تر برمیگرده به سمت پایین. مثل یقه اسکی میتونه برگرده و یقه برگردی بشه. دور تا دور کار رو به راحتی برمیدارید، دوخت میزنید. اگرم پارچه روسریتون یه جوری بود که ریش میشد، میتونید سردوز هم بزنید روی کار رو. حالا مال من چون جنسش یه جوریه که ریش نمیشه دیگه سردوز نمیزنم. ببینید یقه من به این حالت شد. یه حالت برگردم به این حالت برش پیش میاد چون که خیلی پهن گرفتمش و خیلی خوشگلم نیست. بعد از اینکه یقتون رو مشخص کردین، درز سرشونه رو مشخص میکنید، یعنی 2 تا لبه پایینی رو بذارید روی هم دیگه و از گوشه به اندازه 30 سانت دوخت میزنید از هر سمت. ببینید اینجا میشه دم مچ آستین من، این لبه پایین میشه
پایین کار من. برای اینکه پایین کارتون باز نباشه 30 سانت از سمت چپ میایید به سمت وسط دوخت میزنید، 30 سانت هم از سمت راست میایید، یعنی یه جورایی پایین کار رو نصفه میبندم. بقیه کار یعنی این قسمت دم مچ آستین رو یه دونه دوخت میزنید یا دوتا، فرقی نمیکنه که بخوایم چین بدیم لبه کارو. ولی از اونجایی که خیلی زیاده، ببینید بچه تقریبا این عرض این روسری 130-140 سانته. خب حالا اینو میخوام بکنم مچ دیگه خیلی چین میخوره، 4-5 برابر چین میخوره. حتما حواستون باشه وقتی که میخواین مچ کار رو بدوزین این چین رو باید حتما کنترلش کنید که هی بیرون نزنه، خراب وای نسته، بد وای نسته. برای همین به نظر من اگر بتونید 2 دور بچه ها، من 1 دور دارم، اگر براتون سخته 2 دور چین بدین که چینا قشنگتر و مرتبتر بیسته کنار هم دیگه و شما راحت تر بتونید مچ رو بدوزین. برای اندازه مچ هم بچه ها از پارچه‌ای که برای یقه استفاده کردین 12 سانت در 25 سانت میبرید. حتما لایی بهش بزنید و اتو بکنید لایی رو روی این تیکه مچ. دو سمت مچمون بسته است بچه ها، یعنی دگمه نمیخوره. پس اول درزش رو میدوزم، بعد کار رو برمیگردونم به این حالت. درز مچم رو بچه ها باید با درز اون قسمت از آستین که درز خورده یعنی قسمت پایین کار مماس کنید. میبینید چقدر چین خورد کار؟ بر همینه که میگم یه مقدار ممکنه موقع وصل کردن مچ به مشکل بخورید. حتما درز وسط مچ رو باز کنید. درز وقتی باز میکنید بهتر میشه، چون اون قسمت دیگه حجیم نمیشه که بد وایسه. و درز رو با درز آستینتون، درز دم مچتون مماس کنید که هر دو درز بیفته پایین کار. سنجاق میزنم و حتما چین رو بچه ها بذارید داخل و سمت چین دوخت بزنید، یعنی چین رو بذارید زیر پایه چرختون. چرا؟ چون حجم چین خیلی زیاده. وقتی حجم چین زیاده شما اگر این رو هم دست زیر کارتون بخواین بذارین، احتمال اینکه چینا بره هم توی همدیگه، لبه کار بره به سمت داخل یا از زیر دوخت در بره خیلی زیاد تره. ولی وقتی چین رو به دست روه و شما دارید میبینیش، هم تیکه به تیکه خیلی راحت میتونید چین رو کنترلش کنید، مرتبش کنید. اگر دیدین تیکه ای از چین به سمت داخل رفته درش بیارید و آروم آروم دوخت بزنید و برید جلو. مخصوصا مچم چون کوچیکه یه مقدار سرعت عملتون رو کمتر کنید که کار تمیزی از کار در بیاد. دور تا دور مچ رو هم که دوختین میتونین ببرین سردوز کنید و کارتون دیگه اینجا تموم میشه. از یه روسری که افتاده بود توی کمد و دیگه استفاده ای نداشت و کمتر استفاده میشد ازش، یه دونه شومیز خیلی خیلی شیک و خوشگل با هم دیگه دوختیم که امیدوارم آموزشش رو دوست داشته باشین و از روسری ها و کارهایی که مونده توی کمدتون و سال هاست که استفاده نمی کنید استفاده ببرید و تبدیلش کنید به چیزایی که قابل استفاده ترن براتون و بروزتر هستن. اینم مچمون و اینم تنخور کارمون که خیلی هم خوشگل و شیکه، هم خیلی راحته. آموزش دامن شلواری هم که با این کار بچه پوشیدم رو قبلا توی کانال براتون گذاشتم. دوستتون دارم. تا آموزش